که دقیقاً توی این اسلایدم همون راهکارهایی که توی اسلاید قبلی گفتیم رو به صورت شکل نشون داده. توی جلسه هفتم از سری دوره آکوستیک تریتمنت با من پرهام صبوری میخوایم در مورد آکوستیک کف، سقف، درها و پنجره‌ها باهاتون کامل صحبت بکنیم و همینطور در آخر بهتون بگم چطور میتونید سایر بهبودهای آکوستیکی رو توی اتاق خودتون انجام بدین. این دوره به صورت کاملا رایگان بوده و فقط جهت افزایش آگاهی شما در مورد علم آکوستیک هستش و تنها کاری که شما برای حمایت از من میتونین بکنین اینه که کانالم رو سابسکرایب کنین و زنگوله کنارش رو فعال بکنین و حتما این ویدیو رو لایک کنین تا به بهتر دیده شدن اون توی یوتیوب کمک بکنین. سلام به تمامی دوستان عزیز، به جلسه هفتم از دوره آکوستیک تریتمنت خوش اومدین و این جلسه یه جوری آخرین جلسه ما میشه و قرار هستش که توی این جلسه در مورد آکوستیک کردن سایر نقاطی که توی جلسه‌های دیگه کامل راجبشون صحبت نکردیم اشاره بکنم و بگم که چطور میتونین سایر نقاط دیگه که خیلی هم مهم هستن رو به نحو احسن توی اتاقتون آکوستیک بکنین و در آخرم بهتون راهکارهای بهبود آکوستیکی رو توی یک محیط و یک اتاق به صورت کامل نشون بدم. ولی قبل از هر چیزی یکی از مفاهیم مهمی که خیلی ممکن هست توی اتاقهایی که دچار مشکلات آکوستیکی هستن رخ بده اشاره بکنم و اون مبحث کامپ فیلترینگ یا فیلتر شانه‌ای هستش. فیلتر شانه‌ای زمانی رخ میده که صدای انعکاس یافته با خودش ترکیب میشه یا به عبارتی دو یا چند سیگنال صوتی یکسان با یکدیگر با فاصله زمانی خیلی اندک بین آنها با هم دیگه اون سیگنال ها ترکیب میشن و پدیده‌ای به نام فیلتر شانه‌ای رو به وجود میارن. این پدیده در بین صدا برداران به صدا روی صدا نیز معروف است. پدیده حالا فیلتر شانه‌ای یه جورایی میشه گفت زمانی اتفاق میفته که شما به عنوان مثلا میکروفون رو روی میز خودتون گذاشتین و این رفلکت هایی که حالا مثلا از صدای شما داره مثلا ایجاد میشه علاوه بر اونها رفلکت های دیگه هم همزمان با تأخیرهای خیلی کم باش ترکیب میشه. مثلا اون بازتاب هایی که از روی میز یا اشیای دیگه به میکروفون شما برمیگرده اونها هم با تأخیر خیلی کمی به میکروفون شما برمیگرده و این باعث به وجود اومدن فیلتر شانه‌ای میشه که علت نامگذاری اونم به خاطر این منحنی پاسخ فرکانسی اون هست که به شکل دندونه های یک شانه هستش و همینطور که میبینین براتون یک همچین منحنی رو ایجاد میکنه. این جلسه من یکم صدام سرماخورده است، برای همینجا ازتون عذرخواهی میکنم. زمان تأخیر بین صداها معمولا کمتر از 1 میلی ثانیه تا 25 میلی ثانیه هستش که میگم تأخیرهای خیلی کوتاهی هستش که در اثر بازتاب‌های مکرر یه جورایی برمیگرده به میکروفون شما و همینطور که میبینین فیلترینگ شانه‌ای ممکن است به دلیل انعکاس صوت از سطوح مختلف، سطوحی که سطح سخت دارن مثل کف اتاق، سقف، شیشه، پنجره، دیوار و حتی میزی که میکروفون روی اون نصب شده اتفاق بیفته که این رو بهتون گفتم. این اتفاق دقیقاً تو همین شکلم میبینین زمانی که شما در حال صحبت کردن هستین توی میکروفون، اون صدایی که در حقیقت توی میکروفون ضبط میشه به صورت مستقیم فقط ضبط نمیشه و یک سری بازتاب ها هم از سایر اشیا و همینطور میز کاری شما به میکروفون برمیگرده و ضبط میشه و اینها میتونه پدیده‌ای به نام فیلتر شانه‌ای رو به وجود بیاره که باعث افت خیلی شدید کیفیت صدا میشه. همچنین اگر دو تا میکروفون رو شما نزدیک به هم قرار بدین باعث بروز پدیده فیلتر شانه‌ای میشه که این هم یه جورایی شما باید حواستون باشه وقتی دو تا میکروفون به هم نزدیک میشن دقیقاً این اتفاق میفته و این فیلتر شانه‌ای که میبینی بازتاب‌های مکرر با تأخیر خیلی کم تو این جور زمان‌ها هم براتون اتفاق میفته. برای همین سعی کنین اگر با دو تا میکروفون دارین حالا به صورت استریو ضبط میکنین اینها رو با هم دیگه فاصله بدین تا حد ممکن که توی این شکل هم نشون داده که یکی باید به اندازه 4 فیت از منبع صوتی و اون یکی هم به اندازه 2 فیت از منبع صوتی شما فاصله داشته باشه. ایزولاتور میکروفون یکی از بهترین وسیله‌هایی هست که توی هوم استودیو شما میتونین استفاده بکنین و اتفاقا هم میتونه از اون پدیده فیلتر شانه‌ای تا حد خیلی زیادی جلوگیری بکنه
و یک وسیله هستش که دقیقاً قیافش به همین صورت هستش. دقیقاً این یک پد آکوستیکیه که دور تا دور میکروفون رو میپوشونه و از اون بازتاب‌های اولیه‌ای که ممکنه به وجود بیاد و از اطراف از اشیاء مختلف مثل میز کار شما، مثل سایر تجهیزاتی که توی اون اتاق هستن به میکروفون شما برمیگردن، از سایر اون بازتاب‌های اضافی جلوگیری میکنه. و اگر توی یک هوم استودیویی هستین که دقیقاً محل حالا مانیتورینگ صداتون و ضبط صداتون توی یک اتاق هستش، حتما باید یک ایزولاتور با کیفیت و خوب رو اونجا تهیه بکنین. البته نکته خیلی مهمی هم که وجود داره اینه که ایزولاتور نمیتونه به عنوان یک عایق صوتی عمل بکنه و جلوی صداهای محیطی رو بگیره. بس در نتیجه شما نمیتونین از ایزولاتور به عنوان یک وسیله‌ای که بیاد مثلا جلوی سر و صدای توی اون محیط رو بگیره استفاده بکنین. حالا راهکار چی هست؟ راهکار وکال بوف یا ددروم مجزا هست. ددروم یا وکال بوف پیش ساخته یک اتاق کاملا آکوستیک و ایزوله شده ساکت هست که برای مکانهایی که در محیط‌های پر سر و صدا مثل کنار خیابون، مثل ادارات، منزل‌های مسکونی پرجمعیت هستن، به دلیل استفاده از مصالحی که تا حد زیادی هم عایق صوتی به حساب میان میتوانند گزینه مناسبتری باشند نسبت به حالا ایزولاتوری که بهتون گفتم. و همینطور که میبینین وکال بوف یک اتاق کاملا پیش ساخته هستش که به صورت آماده هم شما میتونین این اتاق رو خریداری بکنین. البته اینی که داره نشون میده وکال بوف سیار هست که شما اصلا میتونین اینو جابجا بکنین و اگر خواستین اسباب کشی بکنین میتونین این رو ببرین اصلا با خودتون و دیگه نیازی نیستش که هی دم به دقیقه نگران این باشین که خب باید دوباره آکوستیک بکنم، دوباره یه اتاق مجزا بسازم، دوباره پنجره ویزور بسازم. ولی اینجا ددروم مجزا داریم که حالا میبینید خودتون به این صورت یه اتاق کاملا جداگونه و کاملا آکوستیک شده هستش و میکروفون توی اونجا قرار داره و اکثر سازها رو شما میتونین اینجا به راحتی ضبط بکنین و وکال هم که میتونین به راحتی بگیرین. و اتفاقا من برای ساخت ددروم یا همین وکال بوف یک ویدیو جداگونه ساختم که براتون لینکش رو میذارم و همین الان ارجاعتون میدم به اون ویدیو که برین اون ویدیو رو ببینید و بفهمین دقیقاً چطوری میتونین خودتون یک ددروم مجزا بسازین که بتونین از صداهای محیطی جلوگیری بکنین. خب خیلی تاثیرگذار هست توی کیفیت ضبطی که شما دارین. و اینجا هم من به صورت کامل نوشتم که مزایای وکال بوف نسبت به ایزولاتور چی هست. اولا شما اتاقی کاملا ساکت و آکوستیک شده مناسب برای ضبط دارین که یه اتاق کاملا جدا هستش و شما میتونین هر ضبطی رو که میخواین توی اون اتاق انجام بدین. همچنین راه حل مناسب تری برای میکروفون های با دیافراگم بزرگ و وسیع است. نکته‌ای که وجود داره در مورد میکروفون‌های کاندانسور این است که اکثر میکروفون‌های کاندانسور دیافراگم وسیعی دارن و شما با هر میکروفون کاندانسوری بخواید توی یک هوم استودیو ضبط بکنین، منطقه‌ای که ضبط میشه به مراتب وسیع‌تر هست نسبت به یک میکروفون داینامیک و شما حتما باید اون محیط رو اطرافش رو سعی کنین یه محیط ساکت انتخاب بکنین که اون صداهای محیطی ضبط نشه. به عنوان مثال اگه توی یک خونه دارین مثلا ضبط رو انجام میدین، ممکنه مثلا صداهای مثلا حالا صدایی که تو آشپزخونه میاد یا صداهایی که از بیرون میاد، مثلا اگه موتوری رد بشه یا ماشینی از جلوی ساختمون رد بشه، تمام اینها رو این میکروفون ها ضبط میکنه. میتونه خیلی برای شما سخت باشه که بعداً اینا رو بخواید حذف بکنین و ممکنه کیفیت وکالتون به شدت افت بکنه. و همینطور توی هوم استودیوها اگر حالا مثلا شما در حال ضبط صدای خواننده هستین، خب با ایزولاتور خیلی سخت هستش این کار. 100% نیاز دارین که یه ددروم مجزا داشته باشین وگرنه هیچ گونه صدایی توی اون اتاق نباید باشه. نه صدای فن باید باشه، نه صدای کامپیوترتون باشه، نه صدای به قول معروف کولر یا حتی کلیک موس و خیلی سخت میکنه ضبط کردن. امکان ضبط همزمان چند نفر هم وجود داره که اگه شما بخواید مثلا یه گروه کور، یه گروه سرود رو ضبط بکنین، خب توی یک ددروم مجزا راحت تره تا بخواید با ایزولاتور این کار رو انجام بدین. فضای بیشتر برای حرکت وکالیست و امکان ضبط اکثر سازها که اینم یکی از پوانای خیلی مثبت هستش که شما میتونین مثلا سازهای مثل حالا مثلا گیتار یا مثلا ویولون سل یا حتی درام رو اگر چند تا میکروفون دارین میتونین توی اتاق ددروم مجزا ضبط بکنین و خیلی هم راحت تر هستش نسبت به اینی که شما بخواید تو کنترل روم این کار رو انجام بدین. کیفیت به مراتب بالاتر خروجی کار که این رو حتما بهتون توصیه میکنم یه بار به استودیوی حرفه‌ای بریم و خودتون مقایسه کنین ببینید کیفیت هوم استودیو خودتون با یه استودیوی حرفه‌ای چقدر فرق میکنه. عایق صوتی مناسب تری هستن. خب بالاخره جایی که یعنی اتاقی که مجزا هستش و برای ضبط وکال استفاده میشه، خب بالاخره از مصالحی استفاده شده که عایق صوتی بهتری هستن و همونطور که گفتم اگر
مثلا صدای محیطی از اطراف بیاد، صدای از خیابون بیاد، توی محیط‌های خیلی پر سر و صدا مثلا شما استودیو زدین و کنار خیابون هستین، یک اتاق کاملا ایزوله و مجزا تا حد خیلی زیادی میتونه به سکوت ضبط شما و کیفیت ضبط شما کمک بکنه. نداشتن محدودیت‌های زیاد در حین ضبط با میکروفون که نمونهش مثلا شما اگر دارین توی همون کنترل رومی که هستین با استفاده از میکروفون صدای خواننده رو ضبط میکنین، اگر فرد دیگه هم همراه اون خواننده اومده باشه و صدای از خودش در بیاره، خب خیلی میتونه تاثیر منفی بذاره و صدای خروجی نهایی رو میتونه کیفیتش رو پایین بیاره و همین خودش یه محدودیت حساب میشه. معایب وکال بوف نسبت به ایزولاتور حالا چی هستش؟ خب هزینه نسبتا بیشتری داره که این مشخصه، شما باید هزینه زیادی بکنین، به خصوص اگه بخواین که یک اتاق کاملا مجزا بسازین. برای پنجرهش باید هزینه بکنین، برای آکوستیک کردنش باید هزینه بکنین، برای مصالح و همینطور دری که قرار هست برای اونجا بسازین. خب بالاخره همه اینها هزینه حساب میشه. جاگیر بودن اون اتاق که اگر بخواید از وکال بوف سیار استفاده کنید 100% نیاز دارین که یک قسمت و یک بخش از اتاقتون رو کلا اختصاص بدین به اون وکال بوف که 100% جاگیر هستش. نیاز به مصالح ساختمانی نظیر گچ و غیره. آکوستیک سقف یکی از سخت‌ترین نقاطی هست که شما قراره آکوستیک بکنین توی اون اتاق و برای خود من که اینجوری بوده، یعنی سقف خیلی نسبت به سایر نقاط دیگه سخت‌تره و همینطور که بهتونم گفتم بازتاب‌های خیلی شدیدی از سقف یعنی خواهید داشت و حتما باید سقفتون رو آکوستیک بکنین و راهکارهای خیلی زیادی هم داره. یعنی شما میتونین حالا با استفاده از تکنیک آینه‌ای که توی جلسه قبل بهتون گفتم بیاین بر نقاط بازتاب اولیه رو تشخیص بدین و فقط اون نقاط رو بپوشونین. ولی من خودم ترجیح میدم که بیام از راهکارهای دیگه استفاده کنم که علاوه بر این که سقفم رو کامل آکوستیک کنم، یه جلوه بصری و نورپردازی قشنگی هم بهش بدم، چون بالاخره سقف باید یه جلوه زیبایی هم داشته باشه دیگه، نمیشه فقط مثلا آکوستیک کردن خالیش بسنده کنیم. برای آکوستیک سقف راهکارها و روش‌های مختلفی وجود داره که حالا اینجا نمونهش رو می‌بینیم. پانل‌های آویز سقفی که توی یه سری از استودیوها استفاده میشه، پانل‌های جیپسام که اینها هم خیلی به نظر من به زیبایی بصری اون اتاق یا محیطی که هستی میتونه کمک بکنه و توی مراکزی مثل بیمارستان‌ها، مطب‌ها، خب اینها به نظر من جلوه‌های بهتری داره، یعنی خیلی پنهان‌تر هستش. یعنی شما از پنل‌های آکوستیک نمیایین به صورت مستقیم استفاده کنیم. و کلاود سیلینگ یا همون سقف ابری که یکی از زیباترین ها هستش به نظر خود من و اتفاقا اصلا برای این یک ویدیوی کامل ساختم که 0 تا 100 سقف ابری رو توش آموزش دادم و همین الان توصیه میکنم بریم اون ویدیو رو حتما ببینین که علاوه بر این که حالا جلوه های بصری میده و مساله خیلی سبکی استفاده میکنین، نورپردازی به شدت زیبایی رو به اتاق شما میده و یک جلوه خیلی قشنگی رو به اتاقتون میده و نصبش هم یه جوری خودتون میتونی انجام بدین. یعنی اصلا نیازی نیستش که حتما برین از یک متخصصی یا یک فردی که کارش آکوستیک کردن سقف هست کمک بگیرین. خب چند نکته هم هستش که قبل از آکوستیک سقف حتما در نظر بگیرین. اول از مواد سبک و قابل نصب استفاده کنین. این نکته رو به این دلیل بهتون میگم چون اگه بخوایم مثلا پنل های ابزوربر یا مثلا پنل های سقفی سنگین نصب کنین، به خاطر اینکه سقف خب لرزش بالاخره زیاد داره توی سقف دیگه، ممکنه به مرور زمان اینا کنده بشه و بیفته رو سر خودتون. برای همین سعی کنین موادی که استفاده میکنین سبک و راحت قابل نصب باشه که به مرور زمان کنده نشه و بیفته. از مواد اشتعالزا به هیچ وجه استفاده نکنین که دلیلش هم به خاطر این هست خب بالاخره شما توی سقف از نورپردازی میخواین استفاده بکنین و 100% سیم زیاد رد میشه اونجا و ممکنه که حالا این لامپ هایی که روشن میکنی حرارتشون موجب آتش سوزی بشه خدای نکرده. برای همین از مواد اشتعالزا به هیچ وجه توی سقف استفاده نکنید. به عنوان مثلا برای سقف‌های ابری مثلا پنبه های ویسکوزی که به پنبه های نسوس هم معروف هستن خیلی گزینه بهتری هستن. برای نصب اکثر پانل های سقفی باید یه زیرساخت مناسب حتما داشته باشین که اینو حتما در نظر بگیرین. زیبایی سقفی که از مهمترین المان ها در یک محیط می باشد، پس حتما اون را در نظر داشته باشید. برای زیبایی سقف هم از نورپردازی های خیلی مثلا خلاقانه میتونین استفاده بکنین. حتما اینها رو در نظر بگیرین، یعنی قبل از اینکه اصلا آکوستیک سقف رو شروع بکنین خب بگین چیکار کنم برای زیرساختش و چیکار کنم برای نورپردازیش
و بعد برین سراغ نصب حالا اون موادی که قرار هست به عنوان آکوستیک تریتمنت توی سقفتون استفاده کنین. یکی از مطالبی که خیلی کمتر توی این دوره بهش اشاره شد آکوستیک کف هست که به شدت هم مهم هستش. یعنی اگر شما کف اتاقتون رو آکوستیک کنین اصلا زمین تا آسمون فرق میکنه با قبل از اینی که حالا آکوستیک انجام بدین و خیلی هم راحت هستش، به خاطر اینکه حالا اکثر ما ایرانی‌ها عادت داریم معمولا یه فرشی یا یه موکتی زیر پامون داشته باشیم، زیاد نیاز نیست حالا مثلا خیلی هم سختگیرانه توش عمل بکنید. اکثر فرکانس‌های بیس از کف اتاق به پای ما انتقال پیدا می‌کنن. برای همین در برخی از استودیوهای مطرح دنیا هم نظیر ابی رود بعضی از مهندسین میکس و حتی موزیسین‌ها ترجیح میدن که بدون کفش وارد بشن. این قضیه رو من خودم واقعا اولین بار که یعنی فیلمش رو دیدم باورم نمیشد که یه سری از میکسمن‌های خیلی مطرح بدون کفش میرن توی استودیو و چون خودشون اصلا اعتقاد دارن که فرکانس های بیس فقط از کف پا انتقال پیدا میکنه و این فرکانس های بیس رو فقط از طریق پایی که بدون کفش هست اینا میتونن حس بکنن. برای همین تو بعضی از استودیوهای خیلی مطرح دنیا مثل ابی رود ممکنه گاهن دیده بشه که افرادی بدون کفش دارن مثلا اونجا حالا کار حتی نوازندگی یا ساخت موزیک رو انجام میدن. تاثیرگذاری فرکانس ها بر بدن و ذهن ما یکی از مباحثی است که توی علم سایکواکوستیک به صورت گسترده راجبش صحبت میشه و توی این ویدیو نمیگنجه که ما بخوایم کامل راجبش صحبت بکنیم، ولی در یک سطح باطنی تر نظریه در زمینه روانشناسی موسیقی وجود داره که میگه فرکانس ها از پایین به بالا در بدن ما از پایه ستون فقرات تا بالای سر ما ترسیم میشن که اینها رو همینطور توی این شکل میبینین که از فرکانس های لو اندی که توی اون جلسه‌ای که اگه خاطرتون باشه و لینکش هم میذارم بهتون گفتم که فرکانس‌های لو اند دقیقاً از کف پای ما انتقال پیدا میکنن و فرکانس‌های همینطور به ترتیب میاد بالاتر و فرکانس‌های میانی 800 هرتز و 1000 هرتز که دقیقاً میرسه به گردن و در نهایت فرکانس‌هایی که بیشتر از 10000 هرتز هستن بالای سر ما هستن. این یه جورای تقسیم بندی فرکانسی توی بدن ما هست که توی علم سایکواکوستیک هم این از نظر علمی اومده بررسی کرده که واقعا حقیقت داره این. و همونطور هم که بهتون توی اسلاید قبلی گفتم بعضی از میکسمن ها بدون کفش توی استودیو میرن چون اعتقاد دارن که فرکانس های بیس یا فرکانس های لو اند فقط از کف پا انتقال پیدا میکنه و همینطور هم که میبینین فرکانس های زیر 200 هرتز دقیقاً از کمر به پایین شما قابل حس هستن که این هم یکی از مباحث خیلی جالب هست توی علم سایکواکوستیک که حتما توصیه میکنم برین و راجبش تحقیق بکنین و بیشتر بدونین. راهکارهای آکوستیک کردن کف چیا هست؟ استفاده از جاذبه‌های پرمنفذ ضخیم که انرژی صوتی رو در ساختار سلولی به دام میاندازن و در نهایت تبدیل به گرما میکنن که این رو توی جلسه 3 به صورت کامل راجع بهش صحبت کردیم که جاذبه‌های پرمنفذ چی هستن و لینکش رو هم حتما براتون میذارم. انتخاب ایدئال برای آکوستیک کف نظیر فرش موکت‌های قدیمی هستن که همینطور که میدونین موکت‌هایی که حالا خیلی مثلا زمخ هستن و ضخیم هستن خب میتونن آکوستیک‌های برتری باشن برای کف اتاق شما و همینطور در بعضی از استودیوها از فرش هم استفاده میکنن که هم به جلوه‌های بصری اون اتاق اضافه میکنه هم همین که به عنوان آکوستیک کف میتونه گزینه خیلی مناسبی باشه. اگر نمیخواین هزینه زیادی بکنین و میخواین یه راه حل ارزونتر پیدا بکنین این موکت‌های قدیمی هستن که اکثرا هم به رنگ توسی هستن. اینها هم میتونه قدرت جذب زیادی داشته باشه و اگر شما اینو بندازین کف اتاقتون دقیقاً حس میکنین چقدر تاثیرگذاری توی آکوستیک اون اتاق داره و میتونه از بازتاب‌های اولیه‌ای که به کف اتاق هم برخورد میکنه جلوگیری بکنه. حالا از آکوستیک کف که عبور بکنیم میریم سراغ آکوستیک درها که به شدت آکوستیک درها تاثیرگذار هست توی اتاق. یکی از مهمترین قسمت‌هایی که ورود و خروج صدا از یک محیط به یک اتاق دیگر رو داره همون درها هستن چون دائما در حال باز و بسته شدن هستن و خیلی تاثیر میتونه بذاره. درزهای زیر در معمولا مهمترین عامل نشت صدا به بیرون یا داخل اتاق هستن و حتما میبایست از درزگیر زیر در استفاده کنیم که این هم یه نکته‌ای بود که بهتون تو جلسات قبل گفتم. ولی شما فقط با یک درزگیر زیر در نمیتونی یک در رو کامل آکوستیک بکنین چون قضیه بیشتر از این حرفاست. معمولا درهای چوبی به دلیل فواصلی که بین چوب‌ها توی داخل در هستش باعث نشت صدا به بیرون میشه که این فواصل رو شما فقط با استفاده از فوم‌های مخصوص پلیورتان میتونین پر بکنین
که همینطور که اینجا هم شکلش رو می‌بینی شما می‌تونی این فوم ها رو به داخل در تزریق بکنین. در اصل اگه خواستین دری رو لمس کنین شما باید پایین نقاط پایینی در رو سوراخ بکنین و این فوم ها رو به داخل تزریق بکنین. همچنین از بالای در هم همین کارو می‌تونی انجام بدین که دقیقاً نقاط بالای در رو می‌تونید سوراخ بکنین و فوم های پلیورتان رو داخل در تزریق بکنین که اون منافذی که بین درهای چوبی هست رو کامل بپوشونه و تا حد زیادی از نشت صدا که از درها معمولاً به اتاق دیگه رخ میده جلوگیری بکنه. یکی از راهکارهای خیلی خوب برای آکوستیک کردن درها لمس دوزی هست که با استفاده از پارچه‌های مخمل یا چرم‌های مصنوعی و همینطور فوم‌های اسفنجی درو شما میتونین این کار رو انجام بدین. البته بهتونم بگم که یک سری از درها به صورت پیش ساخته هستن که شما میتونین اصلا خریداری بکنین درهای لمسه رو، ولی اگه خودتون میخواین درهای لمسه رو بدوزین این رو بدونین که معمولا چرم‌هایی که روی این درها دوخته میشه به شکل لوزی شکل هستن یا بعضی موقع مربعی شکل که با استفاده از چرخ صنعتی میان اینها رو میدوزن و بعضی موقع هم به همراه اسفنج هست داخل این درها که بتونه به عنوان عایق صوتی عمل بکنه. و لمسه در علاوه بر این که باعث کاهش انتقال صدا میشه روشی هم برای تزیین درها هست و توی استودیوها، توی ادارات، توی مطب‌ها، حتی توی اتاق‌های کنفرانس شما میتونین درهاتون رو به این صورت لمس دوزی بکنین که خیلی میتونه جلوه بصری خوبی به اون محیط بده. برای آکوستیک در و لمس دوزی معمولا از عایق اسفنجی با ضخامت 2 سانتی متر استفاده میکنن که دانسیتش هم بین 12 تا 20. فقط باید توجه داشته باشین که استفاده از عایق صوتی با ضخامت بیشتر و دانسیته بالاتر باعث میشه که به مرور زمان این چرم هایی که حالا دوختین و روی اون در هستش ممکنه باز بشه و این قضیه رو حتما مد نظر داشته باشین که از اسفنج های با ضخامت بیشتر از 2 سانت استفاده نکنین. ولی اگه میخواین خب خریداری بکنین این درها رو، خب همینطور که میبینین به این صورت هستن و به صورت پیش ساخته هستن و توی خیلی از حالا سایت ها میتونین برید سرچ بکنین و اینها رو اصلا به صورت جداگونه خریداری بکنین که دیگه نیازی هم نباشه که خودتون بدوزین. ولی خود من به شخصه حالا درهایی که اومدم ساختم رو خودم به شخصه اومدم لمسه کردم و دقیقاً کاری هم که انجام دادم همینی هست که بهتون توضیح دادم. یعنی اومدم اول درها رو حالا با استفاده از فوم پلیورتان داخلش رو پر کردم که اون منفذهای در چوبی رو پر بکنم و بعد اومدم حالا با استفاده از همون فوم‌های آکوستیک شونه تخم مرغی که حالا ضخامتشون هم 2 سانتی متر هم داره استفاده کردم و اینها رو حالا با یک روکش چرم با استفاده از منگنه کوب حالا دوختم. ولی خب شما میتونین حالا روش‌های دیگه‌ای هم استفاده بکنین برای اینکه بتونین جلوه‌های بصری قشنگتری بدین به درتون. ولی خب کار خیلی سختی نیستش، یعنی خود شما هم میتونین لمس دوزی در رو انجام بدین. تقریبا 40 تا 50% صدایی که حالا از بیرون وارد یک استودیو یا یک مطب یا هر جای دیگه میشه از طریق پنجره ها هستن و اکثر پنجره هایی که حالا توی ادارات به کار برده شده، اکثر پنجره هایی که حالا توی خونه ها و ساختمون های قدیمی هستن معمولا پنجره های معمولی هستن. اگر دارین سعی میکنین محیطی رو کرایه بکنین و خریداری بکنین این موضوع رو مد نظرتون داشته باشین که از پنجره های سرتاسری تا حد خیلی زیادی اجتناب بکنین چون خیلی سخت تر هستش آکوستیک کردن اینا و هزینه بردارتر هم هستش. یکی از راهکارها و استراتژیایی که خیلی اتفاقا هم کاربردی است استفاده از پنجره‌های 2 الی 3 جداره هستش و اینا راهکار خیلی عالی هستن و تا حد خیلی زیادی میتونه از ورود صدا جلوگیری بکنه. پنجره ها باید در حد امکان با پرده‌های ضخیم عایق صدا پوشیده بشه. اگر پنجره‌هایی دارین که نزدیک به خیابون یا کوچه هستش و باز هم می‌بینیم با 2 جداره یا 3 جداره کردن نتونستین جلوش رو بگیرین، میتونین از پرده‌های ضخیم عایق صدا استفاده بکنین که حالا شکلشون رو توی اسلاید بعدی بهتون حتما نشون میدم. پنجره‌های ویزور ددروم هم حتما باید 2 جداره یا 3 جداره باشن. از نوار عایق بندی برای عایق بندی پنجره آلومینیومی استفاده شود که نوار عایق هم شما میتونین به عنوان درزگیر دور تا دور پنجره‌ها نصب بکنین که اگر مثلا پنجره شما مثلا خوب رگلاژ نشده و بسته نمیشه این درزگیرها تا حد زیادی میتونه از ورود صدا و نشت صدا به داخل جلوگیری بکنه. هیچ شکافی در اطراف پنجره نباید وجود داشته باشه و در صورت وجود از چسب‌های درزگیر
دستگیر استفاده کنین. می توانید از پوشش سلفونی عایق صدا روی پنجره استفاده بکنین. اینم یکی از راهکارهایی است برای پنجره‌های قدیمی که شما نتونستی مثلا دوجه داره بکنید، میتونید از پوشش سلفونی به عنوان عایق صدا استفاده بکنین. کیت‌های عایق صوتی پنجره و اضافه کردن یک لایه شیشه میانی میتواند آخرین راه حل باشد که اگه شما نتونستین راه حل‌های قبلی رو پیاده سازی بکنین، اینم آخرین راه حل هست که میتونید از کیت‌های عایق صوتی پنجره استفاده بکنید که دقیقاً توی این اسلاید هم همون راهکارهایی که توی اسلاید قبلی گفتیم رو به صورت شکل نشون داده و همینطور که می‌بینین استفاده از نوار عایق بندی در صورتی که درزی بین پنجره‌تون وجود داره و درست رکلاژ نمیشه، شما میتونید از این نوارهای عایق بندی استفاده بکنین. استفاده از چسب‌های درزگیر که میتونه دور تا دور پنجره‌تون رو به صورت کامل درزگیری بکنه و همینطور پوشش سلفونی عایق صدا که اگر شما می‌بینین پنجره‌هاتون باز هم مشکل دارن و صدا همچنان وارد میشه، میتونین از این پوشش‌های سلفونی عایق صدا استفاده بکنین و پنجره‌های دوجه داره و سه‌جه داره. و در آخر هم اگر نتونستیم با استفاده از اون تکنیک‌ها و روش‌های قبلی جلوی صدا رو بگیرین و توی اتاقی هستین که پنجره‌های سرتاسری زیاد داره، میتونید از پرده‌های ضخیم عایق صدا استفاده کنین که اینم بدونیم اینها پرده‌های مخصوص هستن، پرده‌های مخصوص عایق صدا هستن که توی آکوستیک ازشون استفاده میشه و تا حدی میتونه از اون ورود و خروج صدا جلوگیری بکنه توی محیط‌هایی که پنجره زیاد دارن یا پنجره‌های سرتاسری توشون وجود داره. و در آخرین مبحث از دوره آکوستیک تریتمنتمون که من تقریبا میتونم بگم شما اگر اسلایدهای قبلی و جلسات قبلی رو اگه کامل دیده باشین تقریبا 97-98% راهو رفتین. یعنی اگر یه استراتژی خوب از اول چیده باشین، اگر اتاق مناسبی انتخاب کرده باشین، اگر مصالح خوبی برای آکوستیک تریتمنت استفاده کرده باشین و همینطور تست هایی که بهتون تو جلسات قبل گفتم رو به صورت مرتب در حین آکوستیک اجرا کرده باشین و دقیقاً نقاط ضعف و نقاطی که باید آینه هستن رو رفلکت دارن رو پیدا کرده باشین، شما 97-98% اون راه آکوستیک کردن اتاقتون رو طی کردین. ولی بعضی موقع هم ممکن هستش یه سری باگ ها بعد از آکوستیک تریتمنت رخ بده و این چیز عجیبی نیست. یعنی نترسین اگر باز هم اومدین اون تست ها رو پیاده سازی کردین و دیدین همچنان اتاقتون مشکل آکوستیکی داره، اصلا نترسین. من خودم به شخص اتاقی که الان دارم توش ضبط میکنم رو نزدیک 4 بار آکوستیک کردم و همچنان هم باز نیاز میبینم که یک سری اصلاح ها رو توش انجام بدم و این قضیه رو شما حتما مد نظر داشته باشین که بهبود آکوستیکی یکی از مراحل آکوستیک تریتمنت هست. حتی افراد حرفه‌ای و کارشناسای حرفه‌ای آکوستیک هم بعد از اینکه حالا کار آکوستیک رو توی اتاق انجام میدن، باز میان با استفاده از حالا اون تست هایی که دارن و ابزارهایی که دارن چک میکنن ببینن آقا نیاز هست آقا پنل ها رو جابجا کنیم، باز نیاز هست یه سری پنل های دیگه اضافه بکنیم یا یه سری جاذب ها بذاریم، یه سری دیفیوزرها بذاریم. اینها چیزایی هستن که نباید ازش بترسیم و جزو همون مراحل آکوستیک تریتمنت هستند. و همینطور که بهتون گفتم دکور اتاق شما هم میتونه تغییر پیدا کنه با آکوستیک تریتمنت شما و هر چند وقت یه بار اگر خواستین مثلا تغییر دکوراسیونی توی اتاقتون بدین، خب بالاخره تاثیرگذار هست توی آکوستیک شما. اگر حتی یه مبل هم اضافه بکنین به اتاقتون یا یک پنل اضافی بذارین توی اتاقتون 100% تاثیرگذار هست. فکر نکنین که هیچ تأثیری نمیذاره. و از فوم های باقی مونده شونه تخم مرغی هم میتونی حالا توی سطوحی که موازی هستن، توی حالا جاهایی که میبینین پرتی زیاده و حالا اون قسمت هایی که آکوستیک نکردین رو میتونین با اون فوم های اضافی حالا که مونده، معمولا هم فوم های شونه تخم مرغی هستن که زیاد آدم تهیه میکنه و میمونه، میتونین اونا رو برش بدین و استفاده بکنین. و حتی روی درهاتون میتونین استفاده بکنین از فوم های شونه تخم مرغی که به همین تو همین جلسه هم بهتون گفتم چطوری میتونین لمسه کنین با استفاده از این فوم ها. باز هم میتونین روند تستای آکوستیکی رو طی بگیرین که حالا من باز هم براتون فایل های صوتی مختلف رو تو همین کپشن این ویدیو میذارم که اتاقتون رو تست بکنید و ببینید همچنان تو چه فرکانس های اتاقتون ایراد داره. همینطوری یه سری نرم افزارها مثل روم EQ ویزارد هستن که خودشون میان دقیقاً اون تست آکوستیکی رو انجام میدن توی اتاقتون
که شما دقیقاً میتونین بفهمین آقا مشکلات آکوستیکی اتاق من کجا هست و ایرادهای آکوستیکیتون رو حتما بشناسین و یه جا یادداشت بکنین و اگر کار میکس و مسترینگ دارین توی اون اتاق انجام میدین حواستون باشه که آقا توی مثلا فرکانس به عنوان مثال 800 هرتز مثلا یه مقدار تشدید دارم، یه مقدار رزونانس دارم. اینها رو اگر حواستون باشه خب موقع میکس و مستر در نظر میگیرین 100% و دقت میکنین موقع اکولایز کردن، دقت میکنین موقع حالا اضافه کردن افکت دقت میکنین. پس در نتیجه همیشه تست ها رو توی اتاقتون به صورت مکرر انجام بدین و ببینین که کجاها ایراد دارین، کجاها نیاز به بهبود آکوستیکی داره و نترسین. از یک کارشناس حرفه‌ای آکوستیک هم حتی میتونین گاهی اوقات کمک بگیرین و این مغایر با هدف اصلی دوره ما نیست و اگر ما از اول هدفمون این بود که شما بیاین با یک هزینه کم خودتون اون استراتژی آکوستیکتون رو بچینین و خودتون بیاین کار آکوستیک رو 0 تا 100 انجام بدین، باز از این قضیه سعی کنین کمک بگیرین، یعنی از یک کارشناس کمک بگیرین که باز اون بهبود کیفیت آکوستیک اتاقتون رو یه لول بالاتر ببرین. در آخرم توی این اسلاید حالا اگر نخواستین از کسی کمک بگیرین و باز هم خواستین خودتون انجام بدین، دقیقاً مشکلات آکوستیکی بعد از نصب پنل ها رو نوشته. مثلا نوشته اتاق مرده، بیرو و ناراحت کننده اگه به نظر میاد. خب دلیل اصلیش چیه؟ جذب بیش از حده، یعنی شما اومدین جاذبه صدا بیش از حد نصب کردین و باید یه مقدار از دیفیوزر و سایر منعکس کننده ها توی اتاقتون استفاده بکنید. یا مثلا اگر صدای اتاق بلند آزاردهنده و همراه با اکو است، خب شما بازتاب بیش از حد دارین توی اتاقتون و نیاز به نصب جاذبه بیشتر دارین. و همینطور اگر میبینین درک گفتار دشوار از کلمات گفتاری اونقدر تنین انداز میشن که روی یکدیگر هم پوشانی دارن، به دلیلش خب به خاطر ریورب بیش از حد اتاقتونه، یعنی نیاز به نصب جاذب و دیفیوزر دارین توی اون محیط. و خودتون هم میتونین با استفاده از حالا این جدولی که اینجا هست اون باگ های اتاقتون رو بعد از نصب پنل ها پیدا بکنین و این نکته هم در نظر بگیرین، حتما فقط به نصب پنل ها توی نقاط آینه بسنده نکنین و سعی کنین جاهای دیگه اتاقتون هم آکوستیک بکنین و یک جلوه خوبی هم با اتاقتون بدین. هم این که یک هارمونی توی اتاقتون ایجاد بکنین، یعنی یک زیبایی بصری ایجاد بکنین که هر کسی وارد میشه از آکوستیک تریتمنت شما لذت ببره، چون شما فقط قرار نیست که اون اتاق رو از ریورب یا اکو یه جورایی پاکسازی بکنین، قراره که جلوه های زیبایی بصری به اتاقتون هم بدین که افراد از قرار گرفتن توی اون محیط لذت ببرن و خودتون هم از قرار گرفتن توی محیط و حالا کاری که میخواین انجام بدین لذت ببرین. در آخر این دوره میخوام از تمامی دوستانی که همراه من بودن تا پایان تشکر بکنم. امیدوارم که این دوره براتون مفید بوده باشه. اگر آپدیتی بود حتما اضافه میکنم به این دوره و این موضوع هم بدونین که حالا توی دوره آکوستیک تریتمنت مطالبی که گفته شد شاید هیچ جا نتونین پیدا بکنین. در حال حاضر حالا که من دارم این ویدیو رو ضبط میکنم، این اطلاعات رو من از منابع خیلی موثقی اومدم حالا یه سریش رو ترجمه کردم، یه سریش رو حالا گردآوری کردم و اون منابع رو اینجا براتون نوشتم. و این دوره هستش که به صورت کاملا حالا تئوری بود و من اومدم به صورت کاملا تئوریکی بهتون گفتم چجوری استراتژی آکوستیک تریتمنت یک اتاقتون از 0 تا 100 رو خودتون بچینین و توی تمامی قسمت ها با جزئیات کامل دونه دونه پنل ها رو بهتون معرفی کردم که پنل های ابزوربر، دیفیوزر، بلاکر چی هستن. اینا رو همه رو با شکل بهتون نشون دادم و همینطور تست های آکوستیکی رو بهتون گفتم، معیارهای سنجش آکوستیک تریتمنت ها رو بهتون گفتم قبل از اینکه بخواین آکوستیک تریتمنت رو بخرین چجوری باید کلاس جذبش رو مقایسه بکنین با سایر پنل ها و همینطور نصب پنل ها رو بهتون گفتم، تست های نصب پنل ها رو گفتم، پنل های ابزوربر رو یاد دادم چجوری با استفاده از تکنیک آینه نصب بکنین. اینا همه نکاتی بودن که خیلی مهم بودن، یعنی توی این دوره شما اگر به خوبی خوب جلسات قبلی هم دیده باشین خیلی راحت میتونین اتاق خودتون رو آکوستیک بکنین و به یک لول صدایی برسین که اصلا خودتون هم حتی باورتون نشه. خب به پایان این جلسه هم رسیدیم. ممنون که تا آخر این دوره با من همراه بودین. حتما این ویدیوها رو لایک بکنین و
توی قسمت کامنت ها هم برای من سوالا و نظراتتون رو حتما بنویسین و به هم بگین که چه قسمت هایی براتون جذابتر بودش. در آخر این دوره هم حتما براتون آپدیت هایی میذارم اگر نیاز دیدم. کانال من رو حتما سابسکرایب کنین که حالا قرار هست ویدیوهای جدیدتر یا شاید حتی دوره‌های جدیدتر هم براتون بذارم. حتما کانال من رو سابسکرایب کنین و زنگولش هم فعال بکنین تا اگر دوره دیگه خاص توی این کانال قرار بگیره ازش مطلع بشین. به پایان این قسمت هم رسیدیم. براتون 2 تا ویدیو هم میذارم که مرتبط به این ویدیو هست، حتما اینها رو هم بریم ببینین. تا دیداری دیگر، خدا نگهدار.